همیشه وقتی میرخت سر کار من به رسم مامان عادت کرده بودم از زیر قرآن ردش کنم. بهش گفتم چشم به راحتی. حتی اینکه نورا بیاد گفتم چشم به راحتم، گفت قربون چشت. نورا که به دنیا آمد میگفتن رامین چشم به راحتی، گفت قربون چشتون میام زود. شبی که از زیر قرآن ردش کردم پیش میرم یک سر همیشه گفتم رامین چشم به راحتم. 3 تا پله رفته بود پایین، 3 تا پله رو اومد دوباره بالا، شونه هامو گرفت گفت چشم به راه نباش. منو بگیر حالم جهنمه، از حس هر شبم هر چی بگم کمه. بغزم غرورم و یاری